از حدیث یا از قرآن ما میتونیم بین شیعه و سنی وحدت داشته باشیم؟ نه همچین چیزی در قرآن مجید نیامده. در قرآن مجید اون چیزی که آمده واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، که شما پناه ببرید و پیروی بکنید از ریسمان الهی. ریسمان الهی خدا اصلا ریسمان نداره برادر من. خب ریسمانی در کار نیست. منظور از ریسمان یعنی امیر المؤمنین علیه السلام، اهل بیت طاهرین علیهم السلام. گفتم متفرق نشوید و پیروی بکنید از اهل بیت علیهم السلام. پس شما نمیتونی وحدت قرآنی، وحدت که در لسان رسول صلی الله علیه و آله و سلم آمده با حفظ فرقه ها، این امکان ندارد. چون خود رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرموده که شما 73 فرقه است میشوید که همه تان جهنمی الا یک فرقه همه جهنمیه. و اصلا این فرقه ها اینا حرامه که آدم فرقه باشد. همگی باید پیرو خدا، پیغمبر و اهل بیت طاهرین علیهم السلام باشد. و این که آدم سنی بماند و شیعه بماند و اینا وحدت بکنن، یه حرف به مفهومه. این نمیشه. اونا باید حرف حق را قبول بکنن، پیروی بکنن از اهل بیت طاهرین علیهم السلام و از ائمه باطل دست بکشن و اون وقت این همگی یک دین خدا میشه. خدا و پیغمبر این را فرمود. حضرت رسول صلی الله علیه و آله و سلم فرموده انی تارک فیکم من ان اخذتم به لن تذلوا بعدی ابدا، کتاب الله و عترت اهل بیت. من در میان شما به جا میگذارم دو چیز گرانبها را که اگر از آن پیروی بکنید هیچ وقت اختلاف پیدا نمیکنید، هیچ وقت گمراه نمیشوید. قرآن و اهل بیت من علیهم السلام. خب این که در کتاب‌های خود عمریه خیلی زیاد آمده، اینا رو باید قبول بکنن دیگه. درست شد؟ بله. من سوال تکمیل نشد. منظور اینه که پس این گذشت چی میشه؟ خب ما گذشت هم داریم دیگه در اسلام. گذشت ما از حق خود میتونیم بگذاریم. ما از حق خدا و پیغمبر و اهل بیت علیهم السلام که نمیتونیم بگذاریم. شما میتونی مثلا یک کسی اصلا خدا را قبول نداره، میگه من تو را بخشیدم. تو چی را بخشیدی؟ و تو خدا را قبول نکرده. تو مثلا از کی گذشت میکنی؟ درسته؟ یک کسی میگه من امام علی علیه السلام را قبول ندارم، حضرت علی آمدی میگه من میبخشمش. شما چیکاره که او را ببخشید؟ یک کسی حق شما را خورد، مثلا یک برادرت، خواهرت، همسایت، یک وقتی به شما توهینی کرد، اهانتی کرد یا پولت را خورد، او را میتونی ببخشی. اما کسی که حق شما را نخورده، حق خدا را خورده، حق قرآن را خورده، اون کسی که خدا او را در قرآن معصوم قرار میگه اون را قبول ندارم، شما میگه من میبخشم، مگر اینکه شما دشمن خدا باشی که او را ببخشید. و اگر خدا را قبول داری که میدونی اون را شما نمیتونی ببخشی. درسته یا نه؟ بله.